خوش اومدید به یه ولاگ دیگه از کشور لیبی. این کشور پنجمین و آخرین کشورمونه توی این سفر که اول رفتیم عراق و بعد اومدیم کشورهای عربی آفریقای شمالی و الان رسیدیم به لیبی. 2 تا ولاگ قبل از این از کشور لیبی گذاشته بودیم که توش راجع به تاریخ این کشور، اتفاقای اخیرش، جنگ داخلیش صحبت کردیم و توی ولاگ قبلی راجع به تمدن‌های باستانی لیبی، تمدن‌های 4000 ساله لیبی صحبت کردیم و به شهرشون سر زدیم و حالا این دفعه از سمت غربی کشور دوباره داریم مسیر رو برمیگردیم سمت پایتختش و سر راه همچین جاهای زیبایی توقف داریم تا برگردیم برسیم به پایتخت و بقیه ماجراها در پایتختش طرابلس. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز و ما همراه باشید. من که مغزم داره سوت میکشه، اصلا خیلی این داستانایی که شنیدیم شوک‌آور و اصلا دیوانه کننده بود. چرا به کسایی که ترس از ارتفاع دارن قطعا اینجا پیشنهاد نمیشه. ما الان به یه تشابه فرهنگی بین لیبی و ایران آشنا شدیم. یوشیتا میخواد توضیح بده. خیابون شیکشه مثلا مثل فرشته تهرانه. ترافیک قلقله. چرا؟ چون بچه‌ها اومدن دور دور. این پرچم آمازیغاست که الان راهنمامون قراره راجع به این پرچم بیشتر به ما اطلاع بده. نحوه خوردن این غذا رو میخوام بهتون یاد بدم. دیگه الان حسین قراره از این سوراخ بره، از اون سوراخ درات. برو بریم. این آقا هم رفته این بالا وایستاده که حسابی سایز یکی از اعضاشو به رخ بکشه. چقدر خوشموقع. آره. Oh, Iran. Iran. Thank you. Welcome. Thank you. یه روز دیگه در کشور زیبای لیبی داریم وسایل رو میذاریم توی ماشین که از شهر قدامس برگردیم سمت پایتخت و توی راه قراره چند تا توقف خوب داشته باشیم. تیکه هم میندازه از سکیوریتی بود. آها اون درست نکرد. دیگه میندازی. Which one you like better? صباح النور or صباح الخير? صباح النور صباح الخير. Same. So to you we say صباح النوری. صباح النوری. صباح النوری. صباح حسين. صباح حسين. صباح حسین. و برای اونایی که ولاگای قبل رو ندیدن ایشون از سکیوریتی هامونه که خیلی بچه باحالیه. ایشون هم راننده شونه حسن و راهنمای خودمون هم که هیشامه. این هم فندق دار قدامس که 2 شب توش اقامت داشتیم و الان داریم برمیگردیم سمت پایتخت. آماده رفتنیم. بزن بریم. رسیدیم به مقصد اولمون توی این رودتریپ یه روزه‌ای که امروز داریم به سمت پایتخت، شهر کابا، یه شهر بربر دیگه. این علامت بربر این شهره که وسط این میدون زدن. اول از همه وایستادیم اینجا که اگه خواستیم قبل از اینکه شهرگردی رو شروع کنیم یه قهوه چایی چیزی بزنیم. ما همین 2 دقیقه پیش رسیدیم و بلافاصله بعدش این همراهان عزیزمون، مامورین امنیتی باحالمون رسیدن. اینجا شهر نوریه. بچه کابا. برای اینجا؟ اصلا برای فامیلات میبره. فهمیدی قرار شد به نوری بره زنگ بزنه به فامیلاش اگه شد ببینیمش. فامیلا رو ببینی؟ آره فامیلای نوری رو ببینی. چای با اونا بخوریم. خانواده مامور. نه بریم خونه اونا چای بخوریم.
آره. الکی میدونه. Nuri, did you call your family? Are we going to see them? No, not here. No? Go Tripoli. No, here. Go Tripoli, not here. Here, no, you're not going to see them here? No, leave here now. Your uncle, grandpa, no? Don't go. Grandfather. Yeah, see, no, see the... We see them? Tripoli now. No, go. No, in Tripoli. نشد که خانواده نوری ها اینجا ببینیم. ای بابا. Next time. تریپولیه، اینجا نیست الان. یه چایی میزنیم اینجا به سلامتی شما. His family is coming. I'm from here. I see you, my home, there here. You show us your home. Okay. Now? اصالتا اهل اینجاست. خودش هم از قوم آمازیغا یا بربراست. زبونشون هم بلده، گفتش میتونه روون حرف بزنه. راجع بهشون هم توی ولاگای قبلی صحبت کردیم، مخصوصا توی مراکش و تونس. حالا اومدیم بریم توی بافت قدیمی شهر کاباو قدم بزنیم. ساختاری که اینجا میبینیم 1000 سال قدمت داره. چیزی که قبل از این بوده و تخریب شده رو الان نمیبینیم، یعنی سکونت اینجا خیلی قدیمی تر از اونه، ولی این شهر قدیم مال 1000 سال پیشه و الان هم دیگه آدما توی همون شهری که الان ازش رد شدیم زندگی میکنن و اینجا شده میراث تاریخی. بارونه گرفتیم وسط ها. آره. توی همین شهری که اومدیم داریم میریم قصر کاباو که سومین قصر بربریه که توی کلا این سفرمون اومدیم بهش سر بزنیم. هر قصری با قصر دیگه فرق میکنه و این قصر هم بیشتر محل انبار کردن غذاها و مواد خوراکی این بربرا بوده. خب دیگه الان حسین قراره از این سوراخ بره، از اون سوراخ درات. برو بریم. چی؟ تصمیم گیری عالی. از اینجا میره؟ آره از همینجا برو. یا از اون بر؟ نه از همینجا میری دیگه. خب الان میتونیم یکی از این انبارای تونل مانندش رو ببینیم. توی ولاگای قبلی توضیح داده بودیم که هر خانواده اینجا برای خودشون یه قسمت از این انبارا رو حالا اجاره میکردن یا بهشون تعلق میگرفته بر اساس جایگاهشون و جمعیتشون و حالا اینجا مواد غذاییشون رو نگهداری میکردن و همچنین به عنوان سنگرم استفاده میشده و این قلعه ها همشون از اون طرفشون به عنوان قلعه دفاعی هم استفاده می شده. یعنی همه اون طرفشون روی تپه یا کوه قرار داره که خاصیت دفاعی داره. بیا از این بر اومدم بیرون. آره. این پرچم آمازیغاست که الان راهنمامون قراره راجع به این پرچم بیشتر به ما اطلاعات بده. The blue
sign of the sea, the green sign of the plant, the yellow sign of the desert where live the old Amazigh in the North Africa, you know, Algeria, Morocco, Libya, Tunisia. Part near of the sea, part near of the mountain and the plant, and other part of Amazigh live in desert, like a Tuareg, you know Tuareg, Tuareg part of Amazigh. And this is sign, one of alphabet letter, Z, like Z, Zain. Why do they use the Z for this? As the Arabic, they say language of Dad. We chose one letter, which their, But why is that their signature? because no language, other language have the same letter Dad. There is English D, French D, but in Arabic Da, and we have D, Dal. Yeah. That's why we say the language of Dad, Arabic language, because only language in the world has this letter. No, but this is Amazigh. I'm saying. And Amazigh, Zain, distinct the Amazighan, you know. Unique, letter unique. ببین اینم قسمت پشتی این قصره که میبینین دیگه کلا میری دیگه پایین. از این بالا خیلی راحت میشه دفاع کرد از شهر. یک عدد مثال از خونه بربری خوشمنظره. این احتمالاً قیمتش خیلی زیاد بوده. این فکر نکنم خونه بوده، خیلی کوچولوه، ولی نگاه کن ویو داره. بریم برای ادامه مسیر. حالا دوباره برگشتیم به این رستورانه که این دفعه ناهار بگیریم بخوریم. کشور صحرایی که تابستوناش تا 58 درجه گرم میشه، الان ما تو زمستون هنوز 6-7 درجه بیرون، بارون، سرد، داره بخوری یخمون میشه. آره کبیر همینه دیگه. عکس سان فرانسیسکو هم زدن اینجا. حالا نیکا رو ببینین طرف لوردی برای خودش نشسته کنار این بخاری. هم یخ زده. اومدم گذاشتم کنار شومینه. شومینه؟ شوفاژ. ما فکر میکنیم شومینه. که این اپیزود باعث شد دریچه جدیدی از تاریخ برای من باز شد، اونم با کلی حوادث و اتفاقات عجیب غریب و داستان‌های واقعا جذاب. منم سعی کردم خلاصه هر آنچه که مطالعه کردم رو تو اپیزود 2 قسمتی داستان زندگی قذافی با عشق تقدیم به شما کنم. واندال‌ها یکی از قبیله‌های ژرمن بودن که تو سده 5 میلادی به امپراتوری روم حمله کردند و لیبی هم که جزء این امپراتوری بود افتاد دست اونا. لیبی 200 سالی هم دست اونا بود تا اینکه تو سال 642 بعد از میلاد این اعراب بودن که بعد از تصرف مصر همسایه کناری لیبی رو هم فتح کردن. حاصل این ازدواج یک پسر بود به نام محمد. ازدواجی که رابطه دو طرف توش اصلا خوب نبود و برای همین 1 سال بعد از هم جدا شدن. ازدواج دوم قذافی بلافاصله بعد از جدایی از همسر اولش بود. همسر دوم قذافی صفیه فرکاش تا آخر عمر قذافی کنارش موند. جریان آشناییشون اینطوری بود که همون موقعی که قذافی داشت قدرت رو تو لیبی به دست میگرفت، آپاندیسش عود میکنه میره بیمارستان. تو بیمارستان قذافی چشمش میفته به صفیه که اونجا پرستار بود و یه دل نه 100 دل عاشقش میشه و بلافاصله هم باهاش ازدواج میکنه. حاصل ازدواج دوم شد 6 تا پسر
و یک دختر. با توجه به اینکه درآمد اصلی کشورش به فروش نفت بستگی داشت، صنعت نفت رو ملی کرد و تازه قیمت نفت هم برد بالا. پشتبند اونم سایر کشورهای اوپک هم همین کارو کردن و این موضوع منجر به افزایش جهانی قیمت نفت خام شد. رسیدیم به مقصد بعدی، شهر ترمیسا. همونطور که متوجه شدین توی ماشین داشتیم پادکست زندگی قذافی رو گوش میدادیم، پادکست رخ. من توی ولاگ اول یه توضیح مختصری از اتفاقایی که توی لیبی از قدیم تا جدید افتاده مخصوصا دوران قذافی گفتم، ولی خب قطعا خلاصه من فقط در حدی بود که توی ولاگ یوتیوب بگنجه. اگه دوست دارین با جزئیات خیلی زیاد گوش کنین و بهترین نحوه داستانگویی داستان قذافی رو بشنوین، پیشنهاد میکنم که حتما این پادکست رو گوش کنین. من که الان توی ماشین با اون که قبلش خسته بودم یکم خوابم میومد، قشنگ حسابی بیدار شدم و توجهم کاملا به این پادکست زیبا بود. کانال یوتیوب هم دارن؟ What are you doing? نوری دوباره اون پرید اون وسط اون بروجک یه صدای گربه هم در میاره. ببین مامورای امنیتی ما اینجوری بازی گوشن ها. What were you doing? I see over. Let's go together. به کسایی که ترس از ارتفاع دارن قطعا اینجا پیشنهاد نمیشه. ریزه. آره واقعا ترسناکه. پایین نگاه. اوه چون خیسه من دیگه جرئت ندارم جلوتر از این برم. شده پوش رو؟ نه شوخیش هم حتی نکن. Okay, Yushi, job. نوشین مثل نوشین. ترس از ارتفاع داشته باشه قشنگ آدم اینجا قش میکنه میفته. نداشته باشه. اینجا نوشته مرحبا، این برم علامت آمازیغاست. این ویلج یا دهکده آمازیغ هم باز دوباره مثل قبلی‌ها بالای تپه بالای کوه قرار داره که بتونن از همین بالا دفاع کنن در برابر حمله. و دیگه این هم یه مثال دیگه است از معماری‌های خیلی قدیمی شهرهای آمازیغی. یوشیتا اینجا داره اثر هنری خلق میکنه و ترس و لرزش کاملا در دوربین مشخصه. ویبرش الان داره تو فیلم میفته. این آقا هم رفته این بالا وایستاده که حسابی سایز یکی از اعضاشو به رخ بکشه. چقدر خوش موقع. آره.
داریم درباره 10 سال اول زندگی قذافی صحبت میکنیم. تقریباً 6 سال بعد از کودتا قذافی تصمیم گرفت ارتش رو پاکسازی کنه و برای همین سازمان مخفی امنیت انقلاب، یه راحت‌تر بگیم سازمان اطلاعات خودش رو تأسیس کرد. داستان زن‌های اطراف قذافی شنیدی و خیلی هم کتاب حرمسرای قذافی که یکی از رفرنس‌های ما هم بوده رو خوندن. و البته کل دنیا هم تصویر قذافی رو همیشه در کنار یک سری بادیگاردهای خانوم دیدن که همگی اونها در هنگام عضویت گروه باید جوان، باکره و زیبا بوده باشن. به اینا میگفتن گارد آمازونی‌ها یا راهبه‌های انقلابی. صدري مخنوق والدم عايزين ساعات تمر نرسم فيك نبض قلبي تنادي بيك. دوباره برگشتیم همون جایی که تو زمان رفتن وایساده بودیم ازشون چای گرفته بودیم. این دفعه باقالی گرفتیم. هم آقایی که هی میگفت علی دایی علی دایی. فوتبال ایران چقدر خوبه. این دفعه چه بیشتر. Hello. Me your friend, no problem. Yes, of course. What's your name? Your name? My name is Muhammad. Muhammad. Nice to meet you. Your name? My name is Zala. Zala? Okay. What's your name? نیکا. Nika. نیکا. What's your name, Habibi? Where are you from? Iran. Iran loves Libya. We love Libya. Libya. No problem. We love Iran. Thank you. شو المشكلة؟ عادي يصور في الشاي صور شلفوح شلفوح مشيش كبير مشيش اسكت هذا شلفوح شلفح المشلفح What does that mean? هو النيم شلفح شلفح المشلفح. That's your name? قول له شلفوح Hey. Your English is good. What's your name? Abdul Moin. Abdul Moin. What's the name of this place? The name city? والله speak Arabic. اسم اینجا. حرفتي مدخل الزاوية. عرفتي؟ مدخل الزاوية. Okay. Thank you. ليبيا في is problem ولا no problem? For us? No problem. Not now, right? Now it's okay, kind of. قرقر كلام ليبيا بروبلم في موت في قبلا. الان it's يو انت شوف بروبلم ولا نو بروبلم؟ No, now it's okay, kind of. I hope everything in Libya will be okay. Thank you. شكرا. یکی هم one for me. شما هم که دوباره دارین حلویات میگیرین. ما شیطونی کردیم، باقلوا گرفتیم. 3 تا باقلوا پسته‌ای. بزنیم که چایمون هم تازه گرفتیم، چای سبز. یکیش مال منه یا نفر یکی و نصف یکیش مال توه ولی خب حالا میتونی نخوری. آفرین راست میگه. بستگی داره من چقدر خوشم بیاد. خب واکنش ایشان وقتی دید راننده عوض شده. I'm the new driver. This is my car. اول فکر ماشین اشتباه اومده. پادکستمون همین الان تموم شد. من که مغزم داره سوت میکشه. اصلا خیلی این داستانایی که شنیدیم شوک‌آور و اصلا دیوانه کننده بود. واقعا دمشون گرم با این پادکستی که آماده کردن. حالا من یه سری نوت برداشتم از چیزایی که از نظر خودم جالب و عجیب بود. اینا رو یه ببینین اول. شطور بود تو ماشینه.
حالا یه سری نوت برداشتم که یه سریاشو با شما هم به اشتراک بذارم، ولی واقعا به نظرم شنیدن این پادکست خیلی میتونه جالب باشه. خب نظر تو چی بود؟ من زبونم بند اومده واقعا. این پادکست رو برای بار دوم گوش دادم بعد از یه مدت طولانی. الان که اینجا هستم مثلا یه جور دیگه از شنیدن این حرفا و تاریخ لیبی واقعا باور کردنی نیست و زندگی قذافی و اینکه یه دونه آدم باعث میشه که همه چیز این کشور زیر سوال بره. یعنی تا سالهای سال هر وقت حرف این کشور رو بزنی بحث این آدم و حکومتش و اینا هست و همه اینا فرصت نمیده که چیزای دیگه و فرهنگ و قشنگی این کشور به چشم بیاد و اثراتش بعد از 14 سال همچنان هست و با این که حالا کم کم داره رو به بهتری میره ولی هنوز شرایط این کشور عادی نشده. و اصلا حس این که الان ما توی همین کشوری هستیم که الان داشتیم این داستانای وحشتناک رو در موردش میشنیدیم و این داستانای ناراحت کننده رو در موردش میشنیدیم، خیلی حس عمیقی داره برامون. خیلی احساس نزدیکی بیشتری میکنم به این داستان و برام یه افسانه شوکه کننده باشه که آدم میشنوه و ناراحت میشه ولی باهاش ارتباط برقرار نمیکنه، دیگه تبدیل شده به یه چیزی که الان عمیقاً حسش میکنم. آره، مخصوصا چیزایی که راجع به اذیت و آزارهای دخترها و خانومای این کشور بود. قذافی برش مهم بوده که کل کشور همه اسلامی باشه و چه میدونم خانوما بیرون نرن، حق خیلی از کارا رو نداشتن، ولی در کنارش کلی با دخترای مختلف بوده، میرفته مدرسه با کودک‌ها، حتی دختر بچه‌ها، پسر بچه‌ها. رو سر هر دختری که دست می‌کشیده اینو بعد دیگه می‌بردنش تحویل میدادن به قذافی و دیگه چه بلاهایی که سر این دخترها نمی آوردن. یه آدم وحشی کثیفی بوده. چه حالم بد شد. حالا میخوام یه خلاصه مختصر از این پادکست رو براتون بازگو کنم. قبل از هر چیز باید بگم که شخصیت و سیاست‌های قذافی رو به هیچ وجه نمیشه در قالب یه داستان منسجم و یک پارچه توضیح داد. بعد به فصل‌های مختلف تقسیمش کرد که تو هر کدوم از این فصل‌ها انگار داریم در مورد یه آدم کاملا جدید صحبت می‌کنیم. فصل اول 10 سال اولش بوده که میشه اسمش گذاشت اصلاحات، سرکوب و جاه طلبی. قذافی تو سال 1969 وقتی فقط 27 سالش بود و یکی از سرهنگای نظام بود، با یک کودتای بدون خونریزی حکومت پادشاه ادریس رو سرنگون کرد و قدرت رو به دست گرفت. اوایل کارش پر از اصلاحات بود و سعی داشت چهره یه رهبر پیشرو و انقلابی رو نشون بده. یه سری کاراش هم واقعا مترقی بود. حقوق زنان رو برابر با مردان اعلام کرد. ازدواج دخترای زیر 16 سال رو ممنوع کرد و قانون گذاشت که ازدواج دوم فقط با رضایت کتبی همسر اول ممکنه. صنعت نفت رو ملی کرد، حقوقا رو 2 برابر کرد و کشور رو از وابستگی به قدرت‌های غربی جدا کرد. یه سیستم سوسیالیستی اسلامی رو انداخت که همه بتونن از درآمد نفتی کشور بهره ببرن و برای مردم رفاه اقتصادی نسبی ایجاد شد. تحصیل رو هم حتی تا خود دانشگاه مجانی اعلام کرد. قذافی ایدئولوژی اقتصادی سیاسی جدید خودش رو در قالب یه دستورالعمل کوتاه به اسم کتاب سبز منتشر کرده بود و معتقد بود کپیتالیسم و کمونیسم هر دو اشتباهن و این کتاب سبز که بر اساس دستورای الهیه درست‌ترین دستورالعمل برای اداره جامعه است. یکی از موارد عجیب این کتاب که خواستم بازگو کنم اینه که میگفت ورزش خوبه ولی تماشای ورزش دیگران یه کار عبث و بیهوده است و به خاطر همین اجازه نمیداد کسی ورزش‌های ملی رو تماشا و تشویق کنه و تیم ملی فوتبال لیبی هم هیچ وقت نتونست موفق بشه. قذافی تو این دوران یه رویای بزرگ هم داشت که الهام گرفته از الگوی خودش جمال عبدالناصر مصری بود، تشکیل جمهوری متحد عربی. ایده این بود که همه کشورهای عربی یکی بشن و خودش رهبرشون باشه. اما هر چقدر بیشتر جلو میرفت تنفر مردم ازش بیشتر میشد و حتی کشورهای عربی که اول ازش حمایت میکردن بعد از مدتی ازش فاصله گرفتن. این دوران یه روی تاریک هم داشت. یکی این بود که دانشجوهایی که علیهش تظاهرات میکردن رو اعدام میکرد و هیچ مخالفتی رو تحمل نمیکرد. دوم اینکه برای کشتن انور سادات رئیس جمهور مصر 5 میلیون دلار جایزه گذاشت به خاطر اینکه با اسرائیل صلح کرده بود. جالبه بدونید یکی از 2 نفر اصلی که در ترور انور سادات دست داشتن ایمن الظواهری بود که بعداً تبدیل شد به رهبر القاعده. و آخر اینکه امام موسی صدر رهبر ایرانی الاصل شیعیان لبنان به دعوت قذافی به لیبی رفت و همونجا ناپدید شد. امام موسی صدر کسی بود که با وجود اینکه همیشه اسرائیل رو محکوم میکرد خیلی‌ها میگن معتقد به جنگ نبوده و رویکرد صلح رو ترجیح میداده. قذافی معتقد بود که چون صدر علیه اسرائیل نمیجنگیده پس حتما باشون همکاری داشته. به خاطر همین دعوتش کرد و همونجا سر به نیستش کرد. بعد از ناپدید شدن صدر روابط لیبی با کشورهای عربی کاملا خراب شد. الله اکبر
فصل دوم دهه دوم و سوم حکومتش بود که میشه اسمشو گذاشت از فساد جنسی تا ترورهای بین المللی. قذافی از یه طرف مذهبی بوده، از یه طرف بیمار جنسی. همین شخصیتی که تو دوران اولش حامی حقوق زنان بود، در دهه دوم فاسدترین حرمسرای تاریخ رو راه میندازه. 10 سال بعد از کودتا یه نیروی ویژه محافظان زن تشکیل داد که به گارد آمازونیا معروف شدن که اسمش برگرفته از افسانه آمازونیا هست که شاید تو فیلم واندر وومن دیده باشید. این زنان جوان علاوه بر این که محافظان شخصی قذافی بودن، حرمسرای مخفیش رو هم تشکیل میدادن. همشون باید باکره می بودن، ازدواج نمی‌کردن و زندگیشون رو وقف انقلاب می‌کردن. کتاب حرمسرای قذافی به قلم آنیک کوژان داستان‌های وحشتناکی از تجاوز و آزار جنسی دختران نوجوان توسط قذافی رو شرح میده. یکی از قربانی‌ها، ثریا، میگه قذافی بهشون مشروب و مواد مخدر میداد تا بتونه بهشون تجاوز کنه. میرفته تو مدرسه‌های دخترونه و روی سر هر دختری که دست میذاشته اون دختر انتخاب شده بوده و دیگه باید جذب حرمسرای قذافی میشده. مدارک محکمی هم وجود داره که حتی با پسر بچه‌های جوان هم رابطه داشته. توی همین دوران قذافی عملیات تروریستی فراوانی انجام میده. یکیش بمبگذاری در یک دیسکوی برلین تو سال 1986 که چندین آمریکایی کشته شدن. ریگان رئیس جمهور وقت آمریکا در جواب گفت به این سگ هار یه درس میدیم و 70 تا موشک به ترابلس و بنغازی شلیک کرد. مثال نمونه دوم بمبگذاری هواپیمای پان امریکن بالای کشور اسکاتلند در سال 1988 بود. بالای اسکاتلند منفجر شد و باعث مرگ 270 نفر شد. بعد از اینکه قذافی فهمید کشورهای عربی هیچ وقت قبولش نمی‌کنن، رفت سراغ آفریقا و گفت ایالات متحده آفریقا رو تشکیل میدیم و مخففش هم میشه USA United States of Africa و خودش رو رهبر این کشور خیالی دونست. هرچند که با حمایت‌های مالی و نظامی فراوان از بعضی از دولت‌های آفریقایی نفوذ خیلی زیادی توی آفریقا به دست آورده بود. فصل سوم 12 سال آخر حکومتشه که اسمشو میشه گذاشت قذافی تغییر رنگ میده. دهه 90 اوج دیکتاتوری قذافی بود، ولی یه سری تحولات جهانی باعث شد کلاً مسیرشو تغییر بده. بعد از سقوط صدام ترسید که اگه رویه خودش رو تغییر نده، سرنوشت خودش هم شبیه همون بشه. داوطلب شد که لیبی با القاعده و تروریستا بجنگه. برنامه‌های هستی و شیمیاییشو کنسل کرد و در ازای اون رابطه‌اش رو با غرب بهبود داد. این تغییر رفتار باعث شد که ناگهان همه دنیا کارهای قبلیشو یادشون بره و باهاش خوب بشن. آمریکا اسم لیبی رو از محور شرارت حذف کرد. خواننده‌های خارجی به لیبی اومدن و جشن‌های مجلل برگزار شد. برلوسکونی نخست وزیر ایتالیا رفت به دیدنش، بغلش کرد و دستشو بوسید و حتی بابت استعمار لیبی توسط ایتالیا از قذافی معذرت خواهی کرد. قذافی حتی پاش به سازمان ملل هم باز شد و توی نیویورک سخنرانی 2-3 ساعته کرد که پر از اراجیف بود. توی همین سخنرانی راجع به روابط اسرائیل و فلسطین هم صحبت کرد و پیشنهادش این بود که اسرائیل و فلسطین باید یک کشور تشکیل بدن و اسمش رو بذارن اسراتیل. یه نکته جالب راجع به این مراسم این بود که قذافی طبق عادت خودش وقتی می‌خواست جایی بره گفته بود که من باید چادر بزنم، چون همیشه می‌خواست ثابت کنه که از قوم چادرنشینا اومده و این سنت خودش رو نمی‌خواد فراموش کنه. ولی با این طرحش مخالفت شد و مجبور شد توی هتل بمونه. خلاصه اینکه آخر دورانش قذافی دیگه قلدر بازیشو کنار گذاشته بود، نفت می‌فروخت و با پولش حال می‌کرد. آخرش هم که می‌دونیم تو سال 2011 قذافی سقوط کرد. با آغاز بهار عربی توی 2011 نوبت لیبی هم رسید. اولش اعتراضا مختصر بود، ولی وقتی نیروهای امنیتی قذافی مردم رو به گلوله بستن، قیام به یک جنگ داخلی تبدیل شد. ناتو هم وارد ماجرا شد و حملات هوایی علیه حکومت قذافی شروع شد. قذافی تا آخرین لحظه حاضر به فرار نشد و فکر می‌کرد همچنان رهبر شکست ناپذیر لیبیه. اما بالاخره 21 اکتبر 2011 قذافی رو در شهر سرت زادگاه خودش دستگیر کردند و اونو به شکل وحشیانه کشتن و جنازه‌اش رو توی یخچالی گذاشتن که همه بیان ببینن. جمع‌بندی: قذافی چهره‌ای پر از تناقض. قذافی یه آدم عجیب بود. هم شعار برابری و مدرنیته میداد، هم دیکتاتور خونریز بود. هم ادعای دفاع از حقوق زنان داشت، هم فاسدترین حرمسراهای تاریخ رو راه انداخته بود. هم با غرب دشمنی میکرد، هم در نهایت مجبور شد خودش رو به غرب بفروشه. آخرش هم نه قهرمان اعراب شد، نه رهبر آفریقا و نه یه دیکتاتور ماندگار. فقط یه یادآوری از اینه که چطور یه آدم میتونه توی قدرت مطلق کم کم خودش رو گم کنه و نابود کنه.
اومدیم صرافی. ما هزینه تور رو یکم اشتباه حساب کرده بودیم، نقد کم آورده بودیم با خودمون. اومدیم صرافی، خیلی اینجا کلا نقل و انتقال پول خیلی سخته. اینجا یه پول فرستادیم برای یه حسابی تو آمریکا و یه ذره دستمزد اینجا تحویل دادن که بدیم به راهنمامون. تجربه جالبی بود. چقدر طول کشید؟ خیلی طول کشید، چون من اومدم حتی اینجا بفرستم پولو، وارد بانک خودم شدم، گفت تو لیبی هستی نمیذاریم منتقل کنی. ما زنگ زدیم به خاله میترا تو آمریکا، خاله نیکا، که پولو منتقل کنن، رسید بفرستن، ما به اینا نشون بدیم، اینا اینجا پولو تحویل بدن. یه ساعت اینجا، یه ساعتی طول کشید ولی دیگه بالاخره انجام شد. یه مغازه داره به اسم فارس، میخوایم بریم ببینیم چی داره. فعلا اومدیم توی مغازه دیگه، نیکا دوست داشت ببینه. خیلی کنجکاو هم ببینم این مغازه فارسشون چی داره. بچه‌ها توی همین مغازه فارس که فکر کردیم فارسه اومدیم با این دوستای عزیز آشنا شدیم، کلی با هم دیگه گپ زدیم. I love you. I love you. I love you too. Iran, I love you. لباسای Thank you very much. Thank you, shukran. What's your name? Akram. Akram? Yes. And you? Milad. Milad. Milad? Milad. آه چه جالب. اکرم جون اینجاست. And you, what's your name? Go on. What's your name? خجالتیه. You're shy? You're shy? You're shy? Shy. خجالت؟ زنونه نداره، برگرد. فکر کردی زنونه است حالا؟ آره فکر کردم زنونش باراره. دیگه. خب آخرم حسین مجبور به خرید این لباس کردیم به قیمت $50. 50 اندی. آره 50 خیلی آخه کیفیت لباس خوبه، تازه توش هم نرمه. شنیدی یوشیتا چی گفت؟ بگو دوباره. میگم نیکا رو باید اینجا استخدام کنن، یعنی فروشی که براشون به وجود آورد. دقیقاً. آره این اصلا اینو نگاه فروش کن به من. توش آخه نگاه من کن گفتم نرمه، بعد بیرونش خیلی جنسش خوبه، هیچی دیگه. حالا 50 تا هیچ تلاشی نکردن، نیکا به زور اینو به من فروخت. اینم از فارس تریپولی که برای شوهرجان گرفتیم. ببین چه پاپیونی هم براش زده. از فارس اومدیم، فکر کردیم مغازه فارسه و فارس در اومد. آخرم یه خرید $50 ازشون کردیم. شکرا. Nice to meet you. Thank you. I love you too. خب بچه میرم با حسین هم عکس بگیرم، بزنم ازشون عکس بگیرم. بیا اوکی بیا آسد آماده بود الان بیا. میتونیم اینو فاز رب دارم. What's up? Yes. پای جوانای تریپولی. I love you. آره I love you. I love you. اینم تریپ بچه مدرنا و برعکس خفن خفون لاکچری لیبی. Rich kids of Tripoli. ما الان به یه تشابه فرهنگی بین لیبی و ایران آشنا شدیم. یوشیتا میخواد توضیح بده. الان پنجشنبه شب جمعه اینجا مردم ریختن چیز شلوغ‌ترین خیابون طرابلس، خیابون شیکش مثلا مثل فرشته تهرانه. ترافیک قلقله. چرا؟ چون بچه‌ها اومدن دور خودشون هم بهش میگن دور دور. نه بابا خودشون نمیگن دور دور. چرا گفت دور میشه همون؟ دور دور. دور دور اوکی دور دور. حالا ما می‌خوایم ببینیم که جوونا اینجا چجوری دور دور میکنن. دوستی برقرار کنیم با ماشینای بغلی. برای یوشیتا می‌خوایم خب بچه بیاید نخ بدیم به این. یه نخی بدیم این وسط. ببینیم نخو میگیرن یا نه. همه آقا
خوشگلیه. مطعم قصر الوالی. Hello, how are you? From Iran. Yes, we are from Iran. Nice to meet you. What's your name? I am Hussein. What's your name? Muhammad. What's your name? I'm Hussein. You're Hussein? Hussein. Hussein. Wait, me too, Hussein. Nice to meet you. حالا اومدیم رستوران الوالی برای شام. ببینید چه غذاهایی که نداره. وای وای، ماهیچه رو ببینید که ماهیچه گنده ایه. حالا بریم بقیه‌شو ببینیم. اونور یه سری کباب داره که میشه گرفت و یه سری هم شاورما. Salam alaikum. Salam. Where from? From Iran. Oh, Iran. Good, Iran. Thank you. Good. Welcome. Thank you, thank you. What's your name? My name is Hussein. Rahat? Hussein. I'm Hussein. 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 Good, Hussein. Nice to meet you. Thank you. اینم از نوشیدنی‌های آب پرتقالمون به سلامتی بینندگان عزیزمون. اینم از سالاد ما که قرار بود تبوله باشه ولی فتوش شد. اشتباهی به جای تبوله فتوش گرفتیم. I wanted the تبوله. بچه هر موقع فیلماتونو گرفتین بگین حمله کنیم. خب اینم از غذای ما. به همون دستکش هم داد به هممون به جز من. انشالله که وقت حمله است دیگه. با تیم خوبمون در لیبی. بزن بریم. نحوه خوردن این غذا رو میخوام بهتون یاد بدم. اول به این شکل با دست غذا رو برمی‌داری میریزی تو بشقابه، بعد خیلی با کلاس با قاشق چنگال غذا رو میخوری. اینا دارن با دوست دختر نوری صحبت میکنن، باهاش آشنا میشن، کلی هم فضولی میکنن. But you are sure that he only speaks to you? Yeah, because but you are more beautiful. But you are more beautiful. بچه ها بهش گفتن فردا تو بیا به جای نوری. You should. On video. Yeah, send me a picture. Look, your wife. Give me one. برگشتیم تو خیابون اندرزگو. خیلی جالبه، دخترها با روسری و با حجابای خیلی شیک و با کلاس با کلی آرایش پیاده میشن راه میرن و اینا پسرا تیکه میندازن. اصلا خیلی باحاله. به ما هم تیکه انداختن البته.
هتل خوشگلمون. واقعا اتاقش خیلی ترتمیز قشنگ 4 ستاره واقعیه. وقتی میگن 4 ستاره مثل کشورهای دیگه نیست که 4 ستاره مثل 3 ستاره باشه. آره واقعا دلمون برای این هتل شب اول لیبیمون تنگ شد. حالا قراره 3 شب اینجا باشیم بقیه یه شب اول بودیم که تو ولاگای قبلی دیدین دیگه، الانم قراره 3 شب دیگه اینجا باشیم و خوبیش اینه که هم شیلنگ آب داره، هم مسواک و خمیر دندون و اینا داره، هم اونجا یخچال داره، حوله تنی داره و دیگه جای کار برای دیگه ادیتور. مهمتر از همه این که اینترنت پرسرعت داره و تمام این فیلمایی که تو 2-3 روز قبلی گرفتیم که 2 شب توی بره بیابون هتل داشتیم و اصلا اینترنت نداشتیم، الان بالاخره فایل‌ها رو میتونم آپلود کنم که ایمن بشه. اینجا هم جهت قبله رو به این شکل زده روی میز. توی ولاگ بعد میریم برای تجربه‌های بسیار محلی و زیبا توی شهر ترابلس و همچنین به سابراتا، یکی از آثار تاریخی شگفت‌انگیز لیبی، سر میزنیم. با ما همراه باشید در قسمت بعدی از این تجربه خاص و متفاوت.